یک سال پس از وحشت خونخواران، روایت از سنگر اطلاع رسانی در افغانستان. روز نسبتاً آرام اما تکرار همان روایت تلخ و تکان دهنده اتاق خبر تلویزیون خورشید همانند روزهای سیاه و سفید گذشته از 9 سال به این سو سرگرم روایت دردهای یک ملت است. ناهنجاری، وحشت، جنگ، خونریزی، مبارزه با فساد، چالش‌های فردی و گروهی مردمان افغانستان هر روز سوژه گرمی این اتاق است. اما یک سال می شود که شماری از همسنگرانشان را از دست دادند و شمار هم رویداد تکان دهنده ای را پشت سر گذاشتند. محمد ایوب نسیمی یکی از تولید کننده های خبر و مجریان این بخش است. او در 10 جوزای 1399 هجری خورشیدی دردناکترین زمان را پشت سر گذاشت. تجربه‌ای که یاد و خاطرش هم برای او اذیت کننده است. نزدیک به 8-9 ماه می شد که ما در تلویزیون خورشید به عنوان گوینده کار خود آغاز کرده بودیم که متاسفانه این حادثه بسیار دلخراش، زننده و وحشتناک و میان آمد و ما متاسفانه شاهدش بودیم و شاهد از این بودیم که همکاران ما چگونه به خاک خون کشانیده شدند و از همون زمان تا حالا چیزی که ذهن ما را درگیر ساخته، هرچند حوادث کلانتری در افغانستان به میان آمده که صدها نفر در اون و شهادت رسیدن که کسی پروندهش بار دیگه بلند نکرده، مثلا کسی برش توجه حتی اندک نکرده. نسیمی هر روز موارد را در گزارش‌هایش جا می‌دهد که گفتن آن شاید برای شهروندان معمولی این سرزمین دشوار باشد و یا هم بیان این واقعیت‌ها منجر به قربانی شدن فرد گردد. اما او هرگز عقب نشینی نداشته است و از آشفته بازاری این سرزمین سخن بر لب می آورد. پرده از چهره مفسدان برمی دارد و اسرار مأموران استخبارات بیگانه را که به کشتار هم نسلانش می پردازند یکی پی هم برملا می سازد. اما هنوز هم درد از دست دادن همفکران و یارانش که شانه به شانه در کنار او این سنگر گرم اطلاع رسانی را استوار نگه داشته بودند خاطرش را می آزارد و تلخکامی هایش را بیشتر می سازد. چیزی که ذهن ما را درگیر می سازه و پرسش برانگیز از خود این مسئله است که چرا دولت و یا مخصوصا حکومت و نهادهای امنیتی در زمینه رسیدگی به پرونده های کشتار غیر نظامیان و اقشار مختلف جامعه توجه آنچنانی ندارند. هرچند طبیعی است که از حکومتی که در شرایط فعلی با این همه نابسامانی و ناکامی و ضعف مواجه است نباید این انتظار داشته باشیم، ولی به هر حال این یک مسئله است که همه را نگران می‌سازه و معافیتی که امروز در برابر مجرمین و در برابر جنایتکاران بزرگی که مرتکب قتل‌ها و جنایت‌های بزرگ شدن تا چه وقت ادامه خواهد داشت. مدینه مروت از نجات یافتگان رویداد مرگبار است که در 10 جوزای پارسال رخ داد. مروت نیز در این رویداد وحشیانه زخم برداشته بود اما هرگز عقب نشینی نکرده است. مروت عاشق حرفه خبرنگاری است و هر روز به دنبال پرداختن به سوژه‌هایی است که در استحکام عدالت اجتماعی و ملت‌سازی جایگاه بسزایی دارد. شاید پس از 1 سال زخم‌های فیزیکی بدنش بهبود یافته باشند اما تکرار تلخ آن حادثه هنوز هم روانش را آسیب می‌زند. و فکر کردن با آن روز سیاه برایش دردناکتر از هر زمان است. بعد از اینکه ما یادسه وارد رخ داد طبعا تاثیرات خیلی عمیق بر روح روان داشته بود و مدت ما اصلا نمیتونستم به درستی صحبت کنم چون کابوس از این من شب روز میده و گویا که ما باز هم در اون حالت قرار میگرفتم که گویا در خانه اگر هم بودم شاید میتونم کارم که حادثه باز رخ بده. یعنی آنقدر بالای روح روان من تاثیر گذار شده بود که خانواده مانع شدن که دیگر کار رسانه‌ای را ترک کنم و دیگه ادامه ندم. اما با وجود تهدیدها بود، با وجود که هراس و تشویش‌های روانی در ذهنم بود، اما باز من بعد از مدتی که خود خوب احساس کردم دوباره دفتر آمدم و کار خود ادامه دادم. با باور مروت با گذشت 1 سال خبری از به کیفر رسیدن عاملان این حادثه در دست نیست. حکومت نیز همانند تعهدات با پیشینه ولی دروغین در پیوند به پیگیری این رویداد در این مدت سکوت کرده است. میگوید ادامه این وضعیت به بی‌باوری مردم بر نظام کنونی منجر می شود. و هدف من نیست که من از طریق مسلک و از طریق که کارم یعنی
خبرنگاری و رساندن یا بلند کردن صدای مردم بتونم نظر خدمت وطن شم و هیچ چیز مانع ما شده نمیتونه. اما گلایه که ما خبرنگارا و جامعه خبرنگاری داریم این است که بارها تاکید شده که امنیت خبرنگارا تامین میشه، بارها تاکید شده رویدادهایی که اتفاق افتاده به صورت درست و آنچنانه که باید باشه بررسی میشه، اما ما شاهدی نبودیم و عملی که بالای تلویزیون خورشید شد که امسال دقیقاً 1 سال از این عمله میگذره، اما آنگونه که باید برای ما پاسخ داده میشد از بازداشت و آمگیرندی و کیف رساندن آنها مجازاتشان، حکومت برای ما بخصوص نهادهای کشفی امنیتی پاسخ درست نداده و موضوع مانند موضوعات قبل مقصود و پیچیده و باقی مانده است. او روایت دردناک از میر واحد شاه همسنگرش دارد که جاودانه شد و دیگر در کنار یارانش در این بخش نیست. میر واحد شاه از همکاران نزدیکش بود و در امر اطلاع رسانی هیچگاه عقب نشینی نکرده بود، اما حالا دیگر نیست و با دیدن جایگاه خالیش روانش هر روز اذیت می شود. کسی بود که هیچ چیز مانع کار شدن نمیتونست و یا هیچ چیز سر خود قرار نمیداد و بهانه نمیگرفت که به خاطر پیشرفت کار خود و به خاطر کوشش رویدادهای خبری خود بهانه قرار بده. و همروز هم که این حمله برای در حامل ما شد میر واحد شاه، چون اینجا جشن از سالگرد خورشید بود، محفل داشتیم و واحد شاه از ما تقاضا کرد که مدینه بیا بریم در محفل اشتراک کنیم، چون من گزارشم باقی مانده بود و برش گفتم که من رفتن نمیدونم و باید گزارش خلاص کنم که سرم ناوقت میشه، چون ما در موتر عمله میرفتیم. واحد شاه یک کاربوکیک امروی موجود لطف کرده برای ما در فکر میکنم که همین لحظه است همینجا پیش من مدینه خیلی شدم که گزارش هم نوشته. یعنی بچه بود که خاص خوبیاش یاد کنیم پولی ما را بکس نگیره و من اصلا تصور از این فعلا نمیکنم که در کنار ما این فکر میکنم که یا امروز همون روزی است که اینجا این نشسته و دست کم 9 سال است که در تلویزیون خورشید اطلاع رسانی می کند. او نیز در موتر حامل کارمندان این رسانه در 10 جوزای 1399 از ناحیه پا زخم برداشته بود. ذبیح الله دوراندیش ماجرای حمله بر موتر حامل کارمندان تلویزیون خورشید را این گونه روایت می کند. و نمیفهمیم که مایل چسبگی های داخل خود موتر بود و جاسازی شده بود. این انفجار کرد دیگه نفهمیدیم. تقریبا 1.5 الی 2 دقیقه موتر از خود به خود شد و به هر جا این موتر میرفت، یا درخت بود یا سنگ بود یا جوچه بود که حساب به شدت موتر در حرکت بود تا که موتر دیوار یک از ساختمان هایی که در محل بود اینجا ثابت میکرد حساب به شدت. متاسفانه اینجا وقتی که برخورد کرد دود و خاک و همه چیز ساحه را گرفته بود موتر داخل موتر. ما افتیدم دیگه از جایم بلند شدن نمیتونستم چون خیلی زیاد آسیب دیدم از طرف نایه پا و همچنان از گوش من خیلی خون می آمد. وقتی که سرم دیدم که همکارای مثلا غوا میکنم مثلا سر صدا میکنم و ترسیده بودن از موتر هر کس تلاش میکردن که خودم نجات بدم و بیرون شدم از داخل موتر. اما ما متاسفانه بلند شدن نمیتونستم. وقتی که سرم بالا کردم دیدم که میر واحد شاه خون میآید از گلوش. ما اونجا ترسیدم، واقعا اونجا خیلی ترسیدم. در نهایت اول قدم احساس کردم که زنده هستم، اما وقتی که میر واحد شاه را دیدم که اونجا حرکت نمیکنه اونجا احساس کردم که شاید میر واحد شاه دیگه با ما نباشه. خیلی ترسیدم، هرچی تلاش کردم که از داخل موتر بیرون شدم. متاسفانه دروازه موتر اصلا باز نمیشد تا که مجبور شدم سرم از شیشه بیرون بکنم و صدا بکنم که دوستا مرزی نجات بدین چرا که من نمیتونم بیرون شم. اونجا دو تا از دوستا وطندارای ما بودن، متاسفانه تا چندین بار صدا زدم تا که اونا آمدن مرا از داخل موتر بیرون کشیدن. بسیار یک رویداد دردناک بود. من دو همکار من که یکیش در کنارم نشسته بود از دستانم، یکیش هم پیش رویم بود اینجا شهید شده بودن و یکم از موتروانای ما که زخمی شدید برداشتن که متاسفانه چشمشان از دست داد. باورتان میشه وقتی که هر کسی که از دوستا همکارایم به دیدن من می آمدن می گفتم نه
ما خوب هستم بریم طرف میروایت شاه، چرا که معمول لحظه دیدم که میروایت شاه وضعیتش خوب نبود و اصلا نفس نمیکشید. هنوز هم پرونده های رسیدگی به قتل خبرنگاران در پرده ابهام باقی مانده است. جاوید فرهاد مدیر بخش خبر تلویزیون خورشید میگوید با گذشت دست کم 1 سال هنوز هم پرونده های قتل 2 کارمند تلویزیون خورشید و تمامی خبرنگاران دیگر در حاله از ابهام باقی مانده است. استاد فرهاد از نهادهای عدلی و قضایی میخواهد به این پرونده رسیدگی کنند و هرچه زودتر عاملان این حمله خونین را به کیفر برسانند. همیشه یک جمله تکراری کلیشه‌ای تهم‌آور مسئولان حکومتی بر ما گفتن و این که قضیه تحت بررسی قرار دارد. من می‌دانم 1 سال از این رویکرد المناک سپری شد، اما تا اکنون این قضیه که به تعبیر مسئولان محترم حکومتی نهادهای حکومتی در افغانستان زیر تعقیب قرار دارد، چرا از زیر تعقیب بیرون نمیشه و پاسخ روشن داده نمیشه؟ چون می‌دانیم که خانواده قربانیان و همچنان زخمیان حادثه المناک حمله بر موتر حامل کارمندان خورشید پیوسته از مسئولان این رسانه، هیئت رهبری و شخص خود میپرسند که سرانجام چی شد؟ نتایج بررسی که حکومت در این زمینه باید انجام بده. و همچنان نهادهای حامی رسانه ها را ازش بار دیگر خواستار هستند و از مسئولان نهادهای امنیتی در افغانستان خواستار هستند که پاسخ روشن بر خاطر بررسی هایی که در این زمینه اگر وجود داده برای خانواده های شهدا و همچنان زخمیان این رویداد، مسئولان رسانه های افغانستان و همچنان مسئولان دیگر رسانه ها که تعدادی از همکارانشان قربانی شدند، زخمی شدند ولی پرونده هایشان هنوز بهش رسیدگی نشده، ملایم هم باقی مانده اعلام. در سال 1399 هجری خورشیدی دست کم 8 خبرنگار جان باختند و 19 تن دیگر زخم برداشتند. نهادهای مدافع حقوق خبرنگاران میگویند که حکومت افغانستان به گونه خیالی پرونده های خبرنگاران را بررسی کرده است. هرچند دادستانی کل از رسیدگی به تمام پرونده های قتل، خشونت و لطوکوب خبرنگاران در کشور سخن میزند، اما باورها بر این است که نهادهای عدلی و قضایی کشور به گونه نمادین افراد را به دادگاه میکشانند و از نتیجه این بررسی ها اطلاعات را به اختیار خانواده رسانه های کشور نمیگذارند.